برنامه بایپس 21 هست و ما در خدمت شما هستیم از رادیو کوچه، شبکه تصویری رادیو کوچه. این هفته صدا و سیمای ایران در آماده باشه کامل بود. اگه گفتین چرا؟ به خاطر اینکه طوفان بود تو آمریکا، دلیلش این بود. خیلی هم خوب پوشش دادن، واقعا دستشون درد نکنه. البته نمیدونم، ولی اینجور میگن، میگن خیلی خوب پوشش دادن، خیلی تشکر کردن ازشون. حالا هی بگید حکومت ایران انسان دوست نیست. خانم تو این هیری ویری تو هم دامن تو گرفتی، ول کن، طوفان خطرناک. ها میگه به خاطر اینکه صدا و سیمای ایران قراره پخش کنه، به خاطر همین داره رعایت میکنه. گستردگی ابعاد خسارات طوفان سندی در شرق آمریکا دست کم در برخی مناطق بسیار فراتر از پیشبینی‌های اولیه بوده است. آمار جان باختگان این ابر طوفان در ایالت‌های شرقی به 40 نفر رسیده و تاکنون میلیون‌ها نفر بدون برق ماندند. در حالی که در ساعات پایانی روز شنبه 30 اکتبر مسیر طوفان سندی از شمال شرقی آمریکا به سوی کانادا گزارش شده، در ایالت‌های نیویورک و نیوجرسی همچنان صدها هزار نفر آماده می‌شوند تا یک شب دیگر را در پناهگاه ها بگذرانند. در نیویورک قطارهای زیرزمینی و حمل و نقل عمومی همچنان بسته ماندند و در منهتن شبکه قطارهای زیرزمینی این شهر بیشترین خسارت ممکن در ظرف 108 سال گذشته را به خود دیده است. تونل های مترو پر از آب شدند و کابل و تاسیسات برق برای بازگشتن به مدار باید کاملا خشک شوند. مایکل بلومبرگ شهردار نیویورک هم گفته که هنوز هیچ برآوردی از زمان دقیق آغاز به کار دوباره متروی نیویورک نمیتواند اعلام کند. انتظار می‌رود دست کم 2 یا 3 روز دیگر برای بازگشت کامل سیستم برق در نیویورک زمان لازم باشد. همچنین تا شامگاه سه‌شنبه حدود 18000 پرواز به علت طوفان سندی لغو شد. با رسیدن ارتفاع بال آمدگی آب به 4 متر و 20 سانتی متر در نیویورک، سیلاب‌های ناشی از سندی رکورد جدیدی را در تاریخ بلایای طبیعی این ابرشهر بر جای گذاشت. رکورد قبلی به سال 1960 باز می‌گشت که ارتفاع سطح بالا آمدن آب 3 متر ثبت شده بود. سندی همچنین عصر سه‌شنبه به بارش سنگین برف در ارتفاعات رشته کوههای آپالیشین انجامید. علاوه بر نیویورک که بیشترین خسارات را از طوفان سندی متحمل شد، نیوجرسی دیگر ایالت شرقی آمریکا هم خسارات بی‌سابقه‌ای دیده است. قطارهای بین شهری که نیوجرسی و نیویورک را به هم وصل می کند احتمالاً تا 10 روز دیگر به سرویس عادی باز نخواهند گشت. هزینه های تعمیرات و پاکسازی خسارات طوفان سندی تا این لحظه حدود 40 میلیارد دلار برآورد شده است که به مراتب کمتر از آخرین ابر طوفان استوایی تحت عنوان کاترینا است که در سال 2005 بیش از 100 میلیارد دلار خسارت وارد کرد. اولاً کامیوندارای اصفهان اعتصاب کردن، یه روز چند ساعت نمیدونم، اعتصاب بود دیگه. بعد در ثانی این که این قضیه سوال از آقای احمدی نژاد این هفته قبلش قرار بود انجام بشه، بعد یکی گفت سوال میشه، یکی گفت نمیشه، یکی گفت که منتفیه، یکی گفت از معاونش سوال میکنیم، یکی گفت نه شما حق ندارید سوال کنیم، نه باید سوال کنیم، یعنی چی، چه معنی میده. خلاصه با هر اتفاقی که میافتاد و با هر صحبتی که رئیس جمهور میکرد، مثلا یه جایی اظهار نظری میکرد، این قضیه سوال کردن قوی تر میشد. مثلا یه چیزی تو مایه های همون گزینه جنگ هست که برای ایران غرب همیشه رو میز داره آماده که هر وقت مثلا کسی گنده تر از دهنش حرف زد این گزینه باز بشه، بعد هر موقع که چیز بود بسته بشه. چیز توی مایه ها بود، آخرش هم معلوم نشد این سوال انجام شد، به نتیجه رسید، نرسید، منتفی شد، همه اینا. خلاصه میخواستم بگم ما هم بلدیم گزینه بذاریم رو میز نیمه باز که هر وقت لازم شد باز بشه. آره داداش، ما هم بلدیم. در حالی که رئیس کمیسیون اصل 90 مجلس اعلام کرده است با کاهش تعداد امضاهای طرح سال از رئیس جمهوری به 61 به طور خود به خود سال از وی منتفی است،
به نقل از یکی از نمایندگان امضا کننده هنوز احتمال سؤال از رئیس جمهوری به قوت خود باقی است. نماینده شهرضا به نقل از تابناک اعلام کرده است با توجه به زمانبندی‌ها تا روز یکشنبه آتی نمایندگان فرصت دارند تا نسبت به انصراف خود اقدام کنند. رئیس کمیسیون اصل 90 اظهار کرده است اکثر موارد مطرح شده در طرح سوال از رئیس جمهوری با وی تشریح شد و بسیاری از این ضعف‌ها و اشتباهات را نیز قبول کرده و نسبت به جبران و اصلاح آنها قول مساعد داده است. آقای افضلی فرد همچنین تاکید کرده است که جامعه نیاز به آرامش و تنش‌زدایی دارد. پیشتر نیز مسئله طرح سوال از رئیس جمهوری مطرح شده است، اما به مرور با توجه به حمایت اولیه رهبر جمهوری اسلامی از وی این طرح مسکوت مانده است و اینک به تعبیر برخی کارشناسان سیاسی علارغم عدم حمایت بخش عمده جریان راست از وی و حتی برخی نزدیکان به رهبری به نظر می رسد بسیاری از نمایندگان و مسئولان کشور دعوت به صبر تا انتخابات آتی می شوند. به طور مشخص این نماینده مجلس روشن نکرده است سازوکار رئیس جمهوری برای اصلاح شرایط بحرانی اقتصاد و بازار ارز چه خواهد بود. این عضو کمیسیون اصل 90 اشاره کرده است دلیل انصراف شاید این باشد که برخی نماینده ها بدون دقت لازم استیضاح را امضا می کنند. آمالی لاریجانی یا یه همچین چیزی تو همین مایه، حال نمیدونم چرا فقط کنار این یه دونه برادر فقط آمالی میاد، اون دوتا کنارشون آمالی استفاده نمی کنن، برای این آمالی میاد. آقای آمالی لاریجانی گفته که این غربیا حق ندارن که برای زندانیای ما جایزه تعیین کنن، بی خود کردن. حالا جدا از اینکه راشون ندادن، گفتن نه حق ندارین بیاین تو ایران جایزه رو بدین به اینا، جدا از اون گفته بیجا کردین شما جایزه تعیین کردین برای این دوتا بنده خدا. نمیدونم، ما معذرت میخوایم، ببخشید. اونم ما بهشون میگیم که معذرت خواهی کنن، حق نداشتن، باید طبق قوانین ایران از شما اجازه میگرفتن بعد جایزه میدادن. مشاور امور بین الملل مجلس شورای اسلامی روز شنبه 27 اکتبر در خصوص سفر یک هیئت 5 نفره از پارلمان اروپا به ایران اعلام کرد ایران برای سفر هیئت پارلمانی اروپا هیچ پیش شرطی را نمی‌پذیرد. به گزارش مهر، حسین شیخ الاسلام مشاور امور بین الملل مجلس اظهار داشت هیئت پارلمانی اروپا برای سفر به ایران پیش شرط تعیین کرد که ایران هیچ گونه پیش شرطی را نمی‌پذیرد. شیخ الاسلام تاکید کرد هیئت پارلمانی اروپا قصد داشته با دو تن از زندانیان سیاسی ایران دیدار و جایزه حقوق بشر ساخاروف را به آنها بدهند که ایران با چنین شرطی موافقت نکرد. اشاره آقای شیخ الاسلام نسرین ستوده، وکیل دادگستری و فعال حقوق بشر و همچنین جعفر پناهی فیلمساز ایرانی است که همکنون در زندان به سر می‌برند. هیئت پارلمانی اروپا قرار بود روز شنبه برای سفری 5 روزه وارد تهران شود. اولین نشست ایران با هیئت پارلمانی اروپا در اکتبر 2006 در بروکسل، دومین نشست در دسامبر 2007 در تهران و سومین نشست نیز در نوامبر 2008 در بروکسل بود. این نشست قرار بود چهارمین نشست هیئت پارلمانی اروپا با ایران باشد که به دلیل عدم پذیرش پیش شرط اروپا از سوی ایران لغو شد. خانم هیلاری کلینتون گفته که اگر که آقای اوباما رأی بیاره یا رای نیاره، یعنی اگه رئیس جمهور بمونه یا نمونه، در هر صورت من دیگه نمیمونم و از شغلشون استعفا میدم. من به شخصه یک کمی راستش دلم گرفت، همینجوری دلم خواست اینو بگم اینجا. دلیلش هم اینه که اصلا ربطی به سیاست و این حرف حالا حداقل مستقیم نداره، میتونیم بگیم غیر مستقیم داره. ربطش یعنی دلیلش اینه که در واقع تعداد خانم هایی که در رأس قدرت هستند خیلی خیلی محدود هستند. وقتی که آدم میبینه که یه کسی مثل خانم هیلاری کلینتون از قدرت کنار میره، خب یه کمی ناراحت میشه دیگه. بله درسته، میگن تو سیاست باید آدم هایی باشن که به هر حال لیاقتش رو دارند و
میگن که نباید جنسیت تو اینجور مسائل دخیل باشه، همه اینا درسته و میدونیم که اینم البته هست و میدونیم که زنها زمان زیادی نیست که آزادی هاشون رو به دست آوردن و تونستن به یه همچین مقام هایی برسن و تا همینجا هم خیلی خیلی خوب پیش رفتن، همه اینا درسته. ولی من شخصا فکر میکنم که اگه یه کمی الان حداقل خشن نیست رو اونقدری که باید دنیا، یه مقداریش به حساب همین خانم هایی هستند که در رأس قدرت هستند و تصمیم میگیرن، تصمیم گیری ها باهاشون هست. به گزارش رسانه های مخالف دولت جمهوری اسلامی، فائزه هاشمی فرزند آیت الله هاشمی رفسنجانی رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام که در زندان اوین تهران محبوس بوده، از ملاقات حضوری با خانواده خود محروم است. به گزارش ندای سبز آزادی، فائزه هاشمی با گذشت بیش از یک ماه از دوران محکومیتش از ملاقات حضوری با خانواده و فرزندان محروم بوده. فائزه هاشمی ماه گذشته در منزل مسکونی خود بازداشت و به زندان اوین منتقل شد. دو روز بعد از این بازداشت، مادر و خواهر فائزه هاشمی با اجازه سرپرست دادسرای امنیت با وی دیدار داشتند. بنابر این گزارش، فائزه هاشمی به اتهام اهانت به جمهوری اسلامی به 6 ماه حبس و 5 سال محرومیت از عضویت در احزاب و گروه‌ها و فعالیت‌های رسانه‌ای محکوم شده است. دبیر کل حزب الله لبنان فرمودن که جوانان ایرانی به اندازه ما لبنانی ها قدر رهبرشون رو نمیدونن. من به ایشون میگم که آقای دبیر کل حزب الله لبنان، جوانای ایرانی یه سری تفاوتای دیگه هم با جوانای لبنان دارن. اول این تفاوتا لحاظ بشه، مشکلش حل بشه، بعد ببینیم چی میشه. گزارش بعدی رو ببینید، ربطی به این موضوع نداره. نهار خوردی یا نخوردی؟ نهار خوردی؟ همینجا خوردی؟ چی خوردی؟ آیت الله خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی روز چهارشنبه 31 اکتبر در آستانه 13 آبان روز دانش آموز در ایران اظهار داشت از امروز تا روز انتخابات هر کس احساسات مردم را در جهت ایجاد اختلاف به کار بگیرد قطعا به کشور خیانت کرده است. به گزارش مهر، آیت الله خامنه ای در دیدار با جمعی از دانشجویان و دانش آموزان تاکید کرد امروز اختلافات بین مسئولین نباید به اختلاف در عمل و گریبان گیری و مچگیری منتهی شود. وی تصریح کرد: من به مسئولین و رؤسای قوا هشدار می‌دهم کار خودشان را بکنند. نامه‌نگاری مهم نیست، اما مراقب باشند مسائل جزئی را مایه جنجال و خوراک تبلیغاتی و رسانه‌ای بیگانه نکنند. اشاره آیت الله خامنه ای به نامه‌نگاری محمود احمدی نژاد رئیس جمهوری اسلامی به رئیس قوه قضاییه صادق لاریجانی است که در پی درخواست بازدید آقای احمدی نژاد از زندان اوین و مخالفت دستگاه قضا با این دیدار، تنش میان قوه مجریه و قضاییه بالا گرفت. همچنین آیت الله خامنه ای در بخش دیگری از سخنانش افزود: از امروز تا روز انتخابات هر کس احساسات مردم را در جهت ایجاد اختلاف به کار بگیرد قطعا به این کشور خیانت کرده است. این اظهارات در حالی صورت گرفته است که کمتر از یک سال دیگر به برگزاری انتخابات ریاست جمهوری در ایران باقی مانده و درگیری ها و تنش ها میان اصولگرایان و همچنین اصلاح طلبان در خصوص نامزدی در این انتخابات وجود دارد. همچنین گروهی از اصولگرایان منصوب به حامیان آیت الله خامنه ای در تلاشند تا کاندیدای مورد نظر دولت دهم را از شرکت در این انتخابات من کنم. مایفصل 21 رو به پایانش رسیدیم. از همه بیشتر امیدوارم که خیلی زودتر مسائل اقتصادی مردم حل بشه و همینطور مشکلاتی که برای بعضی از مردم ما تو مناطق زلزله زده مثل آذربایجان هست، با توجه به سرمایی که الان هست و روز به روز هم شدیدتر میشه و اونجا حتی سرما تا زیر 0 درجه هم رسیده، امیدوارم که این مشکلات زودتر حل بشه و در کنارش آرزو میکنیم که خانم نسرین ستوده هم بتونه زودتر به اصطلاح آغوش گرمش رو برای بچه هاش
داشته باشه. از اینکه با ما تا اینجا بودید ازتون بسیار بسیار سپاسگزاریم و امیدواریم که بازم در برنامه‌های بعدی بتونیم شما رو همراه خودمون داشته باشیم و البته راضی نگهتون داریم. با ما در تماس باشید از طریق ایمیل برنامه، خوشحال میشیم، خیلی خوشحال میشیم. باهاتون خدافظی میکنم تا هفته آینده و بایپس بعدی. بدرود.